دوستا و قومای گل سلام. این ویدیو که سیاسی ویدیو نیست، معلوماتی هم از یک لحاظ نیست، بلکه تاریخی ویدیو است. یعنی موضوع ازی که تاریخ است و ما منیزی که میخوایم بسیار یک لایت تاریخ باشه، لیکن نیم که تعلق شی د عقاید از مو باشه و یک چیزی باشه که مطلب شما کم سوچ مجبور کنه که شما سوچ کنین که هر چیز که شما در شما مادنه که گفتیار اینی چیز که منی کتاب است، ارنگا کتاب باشه، هر چقدر مقدس کتاب هم باشه نه. بعضم که مطلب گو کس که گو گپ شما گفت شما که کم مطلب توق کنین که می دمو تاریخی که بیان میشه، دمو دورانی که بیان میشه آیا مطابق موضوع فیت است یعنی. خب بهرحال ما تفصیل شما گم تایم شما کس زای نمونم کوشش ویدیو کس مختصر باشه لیکن فن باشه. خب پیش از اینکه ما شروع کنیم ما میخوایم یک ریزه عقیده آذرگیر که قد شما که قصهش کنم. شما تمامش که خبر هستین، شما خودتون خبر هستین که یک زمان منی هزارستان که ما خو هزارستان پیدا شدم، نه کلان شدم وشم نکردم، لیکن از یک کوابیخ که ما میشنیدم. مگه دو زمان کسته که یک زن که منی لیبر است، لیبر مطلب دمون دوران که پیدایشی اولادش کسته میشه، مطلب منی مردم یک عقیده کامن عقیده ای بود که اونجا گو مخلوق است در نام الخاتو، شاید شما کسته نام شنیدین دیگه. یالی الخاتو کسته مایا و او کسته جگری از او خاطر کسته کشنه میگره از دامن چی کسته برو بدر نور کسته مخره، یعنی در دیگه زبان کسته این یک تایپی ریشنالایزیشن برای چیز بود، برای چیز بود که منی هزارستان چر که مدیکل سهولیات نبود و مردم ها کسته زیاد درباره مدیکیشن و مدیکل سهولیات و درباره جهان انسان کسته زیاد معلومات نداشت. بزمو خاطینو که مرگ و میر دورانی لیبر کسته یا دورانی پیدایشی اولاد کسته کلو زیاد بود نه. بز یک ریزن چی کسته مردمات سوچ میگد که آرنجو کو مخلوق هسته و جگر خاطینو رو مخرب. بزمزو خاطر بازی خاطینوی که رویش آمس مکد و اونا کسته شورتنس اف بریت کسته، یعنی مثلا ایر ویش کسته ابسترکت مکد. بزونار کسته اونا چکار مکد که زبان چر کسته سلاخ مکد قد گو چیز کسته بزور کسته منیش یا قاشق بنداخت یا گو چیز کسته میگرفت یا چوب کسته منی زبان چی کسته میگرفت بزور زبان چر کسته انتر کش کده نگاه مکد دیگه. یالی اکسپلینیشن از نایی بود که یار چرا تو ترمونی از خاطر زود که مگو دو یا الخاتو ماده درو کست میخوای جگر زیر کش کنه المو زبان زور کسته سلاخ کده زبان زور کسته مو برو کش مونی تا که مثلا کسته و خاطر کسته الخاتو کسته جگر زور کسته نه کش کده کنده نه برو نه اصل او کسته درو چیز میشه. خودون چون خبر استن که وقتی که مطلب یک دانه زن پرگننت که میشه یا مثلا اولاد تو که میشه شکم دار که میشه، خب یک جسم دیگه هم که تو منی جان است تو که گرومونه بزو که تو چیکار میشه که تو ذره خون زیاد میشه، مثلا خاطر مقداری خون که منی خاطو که زیاد میشه چرا او نه صرف جسم خود خور که باید اکسیژن و خوراک که سپلای کنه برای یک جسم دیگه هم که برای سپلای کنه، مثلا خاطر مقداری خون که زیاد میشه منی جسمی خاتو کسته. بعض یک کسته خودشم خبر هستند که اگر سرکولیشن خون تو مقدارش زیاد بود، سرکولیشن چی کسته زیاد بود و او کسته باڈی تو کسته منیش گو چیز بود که مثلا کسته سرکولیشن تو پراپر کسته نبود بزو کسته در شکل ادیمام دینوان مثال کسته اونایی که فر مثال دلش کسته صحیح پمپ نمیتنه دیگه، مثلا کسته دیپند که مثلا تو کسته طرفی راستی دل است یا مثلا طرفی چپ سایتی دل است دیگه. خودشم خبر هستند که خون که پوره جان تو مایه و کسته در طرفی راستی دل تو مایه نه بزو طرفی چپی دل که پمپ نه بزو خون را کسته پس در پوره جان کسته مبره مطلب اگر طرفی راسی دل تو مثلا کسته صحیح کی پمپ کی نتنه بزو کسته چکار میشه کی اکستریمیتیز تو یعنی مطلب کسته دستا و پایا کسته زیادتر کسته آمس منه شما وش کردن که آو گیر منه و اونا کسته ایدیما میگه بزو نای که طرفی چپ شسته و کسته لنگس کسته منیش آو میگره کسته دیگه اون مسئله چیزا منه مطلب شیشی کسته آو میگره دیگه معنی یا چاتیش کسته دیگه اونایی که در کویته میشنن چیزا نه آو میگره دیگه این دیفرنت تایپ ادیما هستن. بزمزو خاطر خاتوم که دوران پرگننسی که مطلب مقدار خون چیز زیاد میشه اگر فر مثال صحیح پمپ یا صحیح چیزا نشنه یا گو ایشوی دیگه داشته باشه و کسته میتونه فیس شکسته یا روی شکسته ادیما داشته باشه، روی شکسته آمس کنه. مطلب یک شی خو
ایشوی دیگه هم است که فر مثال کست در دوران میتناتور مطلب بلد پرشر توم کست زیاد چنه او علیده قصه ما نمیخوایم کست طرفی مدیکال ولا کست چیزا برون. برحال مطلب اگر خاتو کست رویش کی مسکنه بزو کست ایرویز کست تنگ میشه نه مطلب می نالی هوا کست منیزی کست تنگ میشه و دوران لیبر تو خود خبر است که خاتو کست منی درد است و منی پرشر است بز و خاص طور پر اگر تو دوران لیبر تو دورانیش کست بسیار لنگتی میشه خود چون خبر استن بعض اوقات 6 گنٹه 12 گنٹه زواله کست لنگتی کست لیبر مورا و تو خود اندازه دیگر تو 1 گنٹه تو بیشنی زور دی تو از نفس کست مومنه نه حال اگر تو چند گنٹه فرم سال درد بکشی و زور دی چیز کست تو کنی بس تو مندم شی بس تو که مندش دیم تو خواهم موری بس بعضی کست اناتومی دانش کست انترسته که دان که وزن زیاد کست وزن میتنی یا زیبان کست اناتومیش انترسته که پس که خواهم شم خود این دانش کست رای ایروی شرکسته یا می هوای نالیر کست روگ منه قفان شرکسته پس همزه خاطر بعض مردم پس که خواهم نمیتنه قد سایت کست خواهم شست خاطری چیزی زیبان کسته بعضی کست زیبان چی یا ایرویش اناتومیش کسته او ترسته که تنگ دیگه ریزه ده قراری کسته چیزم شد برحال یا که آمسی دیل یا گورنگه فرمسال که ایرویش کی مطلب روگ مشه ایروی که تو روگ شد بس تو قفشت دیگه مردی بعد همزه خاطر منه امرجنسی حالات کسته برای اونایی که مثلا منه مدیکال هستن چای کنای منه امرجنسی هستن چای که نرس هستن یا چای که دکتر هستن یا گوی که امرجنسی کارک میشه اول کوشش نه که ایرویش رواز بله همین نالی هوای شرکست واز بله تاکه او کس قفا نشنه ایروی کس استعمال امپورتنت خب برحال ما کس شمور مدیکال ولا چیزا را میگم مثلا دوران پرگننسی که خاتونو یا گورنگه که چیزا میشه که ایرویش بند میشه دیگه عالم مثلا اگر تو زبان چر کی ام چیزا من زبان زور که سلاخ میکردن کی مطلب قد چوب یا چیزا زیال میگرتن یا زبان چی کسته کی تو برو میشته و یک راه بوده که مثلا کسته و چیکار نه کی ایروی ترواز بله عالم مثلا اگر تو مدیکال ولا چیزا که داره خطور انتوبیت نه توب کسته مینداخته منی دانش کسته وزیر توب کسته ایروی شر کسته واز میله خو زمان دیگه د منی دیهاتا کس مردما خو نه توب اویلیبل بوده نه کس ترین بوده که چطور انتوبیت کنه مریضار کسته دیگه همسو خاطر اونا یک حساب کنو که یک توکا کسته یا فرمسال کسته یک طریقه مثلا کسته الٹرنیتیو پیدا کرده که زبان سلاح کنی زبان چرکش کرده برو بیلی و یک رابط که ایرویز ور کسته واز بله یا هوای نالیر کسته واز بله بزیال بریزو که اکسپلین کرده بزونا کسته بر اکسپلینیشن کسته و گردزو یک ستوری جورنه که خو اونجا یک مخلوق کسته دنام الخاتو کسته و الخاتو کسته جگری خاتونور کسته دوران لیبر کسته کش کرده میگره حال شما خبر نستن که دورانی که مدیکال استیال زیادتر خاتونور کسته دلیوریش کسته دمانی اسپیتالام شما خبرن قصه نه قصه الخاتویه و نه قصه جگر خوردویه و نه قصه دیگه چرکی علی تمام چیز مدیکال والا است دیگه اگر گوی امرجنسی خدا نخواسته شد دکتر کا چیکار میکرد کسته اینتوبیت نه بس ضرورت نمیشه که تو زیبان سلاخ کنی یا کش کنی خو این استوری کسته ما چر گفتم از خاطر ازو کسته ما استوری رو گفتم که منی آزر کسته منی مردم از مو کسته بخشش باشه حضرت سلیمان علیه السلام کسته که یک از پیغمبر هسته پیغمبر الهی بودن دیگه عالم منی حاضر کسته بسیار زیاد عقیدت داره که مثلا کسته باوری است که او کسته بلی جنات کسته اختیار داره فرمثال کسته بلی مرچه ها داره و کسته دبلی دیگه جانورام کسته داره بزمز خاطر میگه او جانورایی که طور میخوای خطر بیده مردم کسته بعضیش اونا رو حضرت سلیمان کسته قسم میداده یا فرمثال گو جن من که مردم ته د زیج باور د خونجی جن است اونا کسته د حضرت سلیمان کسته قسم میداده و مردم عقیده باورش بوده که مثلا کسته پروتکت خو ایسو عقیده کسته بنیاد از عقیده کجا آمد بنیاد از عقیده کسته اینا از قرآن است خودمون چه خبر استن که منی سوره نمل کسته از ذکر زوم شکی حضرت سلیمان علیه السلام کسته قد یک لشکر جن و انس کسته یعنی مطلب قد انسان و یک لشکر جنی هم کسته قد یک جای کی بوده نه از یک جای تیر مشته اونجا توغنه که اونجا یک فرمثال مورچه است و سردار از مورچه مگه حالا جلدی بورن که لشکر سلیمان کسته بلیشم کسته لغت نکنه باز حضرت سلیمان کسته کنورسیشنی یعنی گفت گاب زور کسته نس میشنوه گاب زور کسته میشنوه و مفهمه و خندنه و مگه که مثلا کسته لشکرم تو نقصان نمیده به هر حالی مطابق قصه قرآنی است
دیگه اینال ما چرا از خاطر ذکر کنم که منیزی که تو ذکر جین شدن و ذکر زیشته که حضرت سلیمان که قد مرچه گپ میزنه گبی مرچه را که مفهمه. خب دیگه یالی شما خودتون خبر هستین که من مدیکال ساینس جدید مطلب یالی من مدرن کال مطلب ساینس داریم. ما خودتون خبر هستین که مرچه کست رنگیز موری کست گپ نداره گفتگو نداره رنگی چقو گوری چه هم نمونه کست بلکه مرچه کست زیر فرمونز کست گپ میزنه زیر بوی کست قدیری کست زیر کیمیکال والا کست منی اینتراکشن و انسان کست زیر کیمیکال والا موم کست انسان هم اینتراکت نه. یعنی خودتون خبر هستین که جنسای مخالف کست اترکشن داره فرمونز کست د بنیاد زو عطر جور میشه که فر مثال تو میگی عطری مرتکه کسته مطلب جسمی مرتکه کسته که عرق من عرق زو کسته برای خاطر مطلب کام من نرف مرف کسته کام من از خاطو کسته مرتکر کسته نرف کسته کام من و آرام کسته برایش میده. لیکن مرچه بالکل مختلف چیزه نه مطلب کیمیکال اینتراکشن که اونا بالکل مختلف است. بهرحال ما کسته از خاطر زو کسته ذکر دیگه واقع چیز میشه که حضرت سلیمان کسته قد هدهد کسته که یک دانه پرنده است که شان بسر دازره که مگه قد زو کسته گفتگو میکرده و بریش پیغامات میورده و چیزام کرده. بهرحال مطلب ای منی قرآن مطلب حضرت سلیمان ذکر شده شده که اون صرف کسته لشکر ده منی زو کسته قد جنات ایسی لشکر شده بوده بلکه مطلب ذکرم کسته موشه که فرمسال کسته قد مرچگم میزده و قد پرنده کسته گم است. لیکن شما خبر هستین که بایبل کسته یا انجیل کسته که از سر قرآن کسته بسیار کونه بسیار کسته قدیمه و یک دانه از کتاب الهیات است که اونم کسته دو بخش در یک بخش کسته کونه بخش از یهودیایی که بسیار کونه است و نو بخش کسته مطلب از عیسایی. ما مطلب نمیگم که مسلمان هم میگم منیزو تحریف شده و خوی ترست که یک بلوک آتر داره نه مطلب فرق قرآن قد فرق انجیل منیش اینی است که انجیل کسته یک بلوک آتر داره یعنی یک بلوک نویسنده کسته داره و کلکش ده که مطلب حضرت عیسی علیه السلام که پیش بدن که مطلب یهودیا کسته یک بلوک اونار که اونا پرافیت خیال نه اونا مستن چیزا که ده و حضرت عیسی علیه السلام بعدم کسته مطلب او لکایش ده و منیزو کسته چیزش ده. بس فرق منیزی است که بایبل چر که مطلب مختلف آتر داره مختلف نویسنده داره. نویسنده از نه کس زیادتر انسانی است مثلا کس فرق انجیل قد فرق قرآن منیش است که منی قرآن که پیغمبرار مطلب ذکر شد مشایتر مطلب پیش میشه که پیغمبرا گو غلطی نم کردن مطلب معصوم بدن مطلب یک قاعده مسلمانی دیگه و دزنا کس معجزار کس وابستم کردن. مثلا منی بایبل که ما بایبل کس اور کس کم مختلف مگه یا فر مثال انجیل مگه خال منی بایبل که ذکری حضرت سلیمان مشه وی تر نبده که یارو قد مرچا گب میسده یا فر مثال قد پرنده گب میسده بلکه وی تر میشه که مرچر کس مثالش میده ده منی بایبل کس ده منی انجیل حضرت سلیمان را کس ده عنوان یک بیولوژیست کس ده عنوان یک نیچرالیست کس ده پیش میده دزی دور کی یعنی حضرت سلیمان کس ده پرندار کس ده مشاهده مکده غور مکده استدی مکده امیتر کس ده حشرات رم کس ده و امیتر دیگه خزیندارم کسته امیتر کسته پودهارم کسته مطلب کسته شوق داشته که باٹنی بخانه زولوژی بخانه مثلا بیولوژیست کسته ده مطابق دور از خود کسته مطابق چیزا بده و دوباره از کسته گفتگو میکرده یعنی مثال نیدنه قد پرنده گفتگو قد پرنده گفتگو نمیکرده مطابق بایبل قد مرچه گپ نمیزده بلکه درباره مرچه گپ میزده بلکه منی بایبل که فر مثال منی چپتر کینگ شکسته که مثلا کسته او منیزو حضرت سلیمان کسته مردمای خور مگه او مردم کسته او مردمی سست کسته برن از مرچه کسته یاد بگیرین یعنی مرچه کسته دینوان مثال میدم مگه خب برن از مرچه یاد بگیرین تو مرچه کسته چیکار نه مرچه کسته د گرمیا کسته جمع نه مرچه د گرمیا برو بدر مشه مور دانه جمع و خوراک کسته جمع ذخیره د یخیا کسته میشنن کسته مخرن کسته د یخیا کسته خانیخ ترمیم مونه پیش از بارش نه کسته خانیخ ترمیم مونه و برابر نه و رست منن خانیخ ور کټانه مطلب غار در دیگه غار خو رست نه صفایی مونه کټا مونه نو ذخیره گاه کسته جور ونن و خوراک ذخیره نه د گرمیا مطلب نه دوران کار شسته بس د یخیا کسته چیزم خو دوران حضرت سلیمان چری ذکر شروع مونه چر مطلب گفت از مرچه چر که د دور حضرت سلیمان
سلیمان کسته دنیا بسیار بسیار کسته مختلف بوده. یعنی مطابق بایبل کسته حضرت سلیمان کسته 1000 سال تا 900 سال پیشی از حضرت عیسی کسته د زو دوران کسته حضرت سلیمان بوده و د زو دوران کسته مردم زیادتر شکسته چیزا بودن. مردماش کسته زیادتر مزی کوچی تایپ زندگی میکردن. مثلا زیادتر مردم کسته بوز و گوسپو اینی چیزا کسته سنبال میکردن و از پشتی علف کسته هر جایی که علف چرا بودن مردم امو طرف کسته زیادتر مرفتن. زیادتر کسته چوپانی والا کسته زندگی داشتن و یک ریزه حصه مردم یک ریزه حصه مردم کسته اونا کسته گندم و جو کسته کشت میکردن و او زمان چرکی کنعان که دو علاقه کسته که آن مدرن دور مثلا کسته ور اسرائیل مگیو فلسطین مگیو یک سیریه کسته یک سی لبنان کسته دیگه ای علاقه کسته سیمای ایرید بوده. یعنی مثلا کسته نیم خشکه علاقه کسته بوده. به زمین خاطر مردم زیادتر آب قضیات نبوده اویلیبل که مطلب شما بگم چه کٹ کٹ دریا بوده که مردم زراعت میکردن. نه مطلب ریزه پیزه کسته گندم کشت کو چیزا کشت کو و مطلب ریزه لیول کسته باغبانی میکرده تر بلی کوار کسته کندم کده تریست کسته جور میکرده و منیز نه کسته زیتون کشت کنو فر مثال کسته انجیر کشت کنو و کسته این میتر انگور کشت کنو این تر ریزه کسته چیزم کرد دیگه. او بس آبادی هم کسته بسیار کسته آبادی مردم کسته بسیار ریزه بوده. بس برای مردم کسته بسیار اهم بوده که مطلب سیزن کی بارش بونه و کی چیزا مایه چرکی اگر تو فر مثال دوزو دوران که سیزن بارش و آوسته و موسم خوب اگر تو گوسپندوی خود برده ده که چیزا سبزر مشت اگر تو گوسپندوی زمان برده ده چراگاه ها کسته نمو بردی یا فر مثال باغ خورخصه سنبال نمکدی یا د تایم که گندم کشت نمکدی خود تو د قحطی بودی و خاندان تو د قحطی بود. چرا که او زمان کسته مردم د موسمی کشتکار میکردن بس دیگه تیم کسته مخوردن مردم سرپلس فود نداشتن. یعنی رنگیز مور نبوده که فر مثال د دورز مور نبوده که یار مثلا کسته تور 24 سال کسته تور آم است و انگور است و سیب است و مالتا است و چیز است و هر تیم که تو دل شد از دکان رفتی تو چاول بگیر و دال بگیر و گوشت بگیر و هر تیم تو اویلیبل روغن باشه هر تیم تو اویلیبل شیر باشه. یی تر او دور کسته زیاد نه مردم سرپلس فود کسته نداشتن. مقز میکردن مقز کشتکار میکردن که خودی و خانواده شرکت بس میکرد و او دوران که فصلا خوب نموشتن مردم منی قحطی کسته مرفتن. آبادی مردم هم کم بوده بازار مارکت هم کسته چیزا نبودن و مردم که مو کشت میکردن مور مخوردن زیادتر کسته ذخیره و یه چیزا کسته نداشته. بازم زو خاطر حضرت سلیمان کسته مردم هم اون مردم کسته مردم سیش باز مردم سیش سستی میکرد دورانی فصل موسم کشت مردم مردم کسته شما برن از مرچه کسته یاد بگیرین یا اون مردم کسته از پرنده یاد بگیرین یا اون مردم از خزنده یاد بگیرین یا اون مردم کسته از پودا لفا کسته. اینی حضرت سلیمان کسته گب میزده دباریز و چیزا کسته گب میزده. خب دیگه خب اینال مطلب یگیسه کسته و دیوم کسته حضرت سلیمان را کسته هم منی اسلامیک ولا چیزا کسته هم منی یهودی منابع کسته تنشوم ده کیارو که بسیار بادشاه بوده بادشاه بسیار تقدور بوده و بسیار کسته امیر بوده و بسیار کلان سرزمین داشته. حقیقت را خب اینال مثلا یک دعوای دیگه یک دعوای که مثلا کسته منی بایبل هم است و مثلا منی اسلامی ریسورسیز هم است که حضرت سلیمان را کسته بسیار تقدور بادشاه کسته نشون میده. دیگه علمور کسته بوبری حقیقی تاریخی از دور کسته پیش ازی شما خودتون خبر هستین وقتی که مو منی کونه زمانه که سیویلایزیشن رو گب میزنی کٹ چیزار که مو گب میزنی مو گب از چیز میزنی مو گب از ایران رو میزنی. ایران کسته بسیار کلان سلطنت کسته بوده. روم را کسته مو گب میزنی روم کسته بسیار کلان سلطنت بوده و مصر را کسته مو گبش میزنی مصر کسته خود چین هم بوده. مطلب چین خود مطلب منی زی استوریش فیت نمایه دیگه علی دیگه آلی مطلب کسته اگر مو 1000 سال پیش از حضرت عیسی علیه السلام رو توخ کنی از کلان سلطنتای ایرانی ذکر شید نیه. او زمان ده وجودت نماده بوده. یعنی او زمانی که دوری حضرت سلیمان که چیزم شد او زمان سلطنت ایرانی هخامنشیان و اینا کسی ده وجودت نبودن. هخامنشیان و ساسانیان کٹ چیزار که شما کبش میزنین اینا ده وجودت نماده ده. ایرانی
مردما کسته از منی سنترال ایشیا، از منی آسیای میانه کسته اینا تازه در صورت کوچی آمده بودن. این مردمایی که از بعد کسته پارسا جرمونه و میدها کسته که جرمونه اینا کسته کوچی مردم بودن. اینمی استایلی که شما امروز مدرن دی کسته که شما بلوچا را کسته زندگیش میگردین، خو بلوچا یک کلانی سیش خو سیتل شده من چیزا کسته. لیکن اگر شما کو 20 سال پیش 40-50 سال پیش رفتن زیادتر بلوچا کسته خاص طور پر مری قبایل که شما کسته گپش میدین او کونه ایرانیا اینمزیالا کسته ترایبا بودن که مثلا در صورت مریا کسته تهانوز خود خورد یک حصه شیر کسته نگاه کردن دیگه. اونا کسته مردما کسته چطور بوده؟ ایرانیا کسته مردمای کوچی بودن، اونا کسته مهاجرت کردن، اینا تازه آمدن در گرد بردی کوههای زاگروس کسته که یالی مو مطلب یالم زاگروس را ایرانی البرز میگن دیگه. گرد برد کوهای البرز یا کوهای زاگروس کسته اینا کسته تازه کسته این جگه کسته آباد شده و کسته شروع منن. اینا مردمات تمامش کوچی بودن. 20 متر که افغانای کوچی امروز است خو یک قوم ایرانی دیگه اینا کونه تردیشن نگاه کردن. اینمی ایرانیا کسته متر کوچی بودن. مردمایش کسته سپشتی چراگاه کسته یک جای دیگه او سلطنتایی که شما ذکر شدیم اونا چند صدی بعد ما چند صد سال بعد کسته اونا تو وجود شما. و دوم کلان سلطنتی که موقعی سلطنت روم ردی. روم هم کسته متر که ایرانیا ماجر بوده. روم هم کسته توال شهر وجود نماده. روم دنوانی شهر چرا که روم از اول یک دهات بوده. دهات چی کسته شهر جور میشه. بازو شهرش کسته استیستی کٹا میشه یک سلطنت جور، سلطنت روم جور. دیگه روم توال یک دهات لانه بوده. دو روم کسته بسیار چیزا کسته تبالی بودن. حتی که روم خب بعد موقع یونانی شهرهای یونانی رو میگن یونان کسته اولین ترین چیزا بوده که در صورت سیتی استیت ماین. حتی که دمنه یونانی والا شهرهای سیتی استیت که مثل ایتنز وری که یا مثل اسپارتا وری که موقع میزنی اینا هم کسته تبال در وجود نماده ده. این جاگه کسته مردما ریزه ریزه آبادیا بودن که فر مثال کسته باغبانی میکردن و مردماش کسته یا فر مثال ریزه ریزه دیهاتا بودن که اونا باغبانی میکردن یا مردماش کسته همین زندگی فر مثال چوپانی والا کسته زندگی تبال میکردن. تبال روم در وجود نماده، تبال ایران در وجود نماده. دمنه عراق کسته اینچ کسته دودن حکومتا کسته بودن. یک طرفش کسته طرف نورد چی که اسیریانز مگه یا در فارسی مو آشوریا مگی در تاینه حیثیش کسته بیبلان کسته بوده. بابل که شما کسته فارسی میگن. خو یک طرف کسته بابل بوده که مطلب دور جنوبی طرف عراق بوده که امروز زیادتر شیعه دامینیت است. طرف نورد کسته اسیریانز کسته بوده یا آشوریا کسته طرفش بوده. و آشوریا کسته املام کده مطلب میماده طرفی بله مصر املام کده می تر بله یهودیان کسته میماده. پس او جایی که مطلب مو گبش میزنی که حضرت سلیمان که یک وسیع سلطنت داشته دیگه ای کسته دمونه نراتیو فیت نمایه. حضرت سلیمان میتنستن کسته اینا چیفتین بوده. چیفتین مطلب مثل یک سردار وری بوده. همونطور که مثلا بلوچا کسته قبایلش کسته یک سردار دارن. او زمان کسته اونام کسته زیادتر مردمای یهودی کسته شمون نامای شندین که مطلب بنی اسرائیل کسته 12 دانه قبیله کسته داشتن. اونا مختلف قبایل کسته بنیخ بودن و اینا کسته سرداری یک دانه ازو کټه قبایل کسته بودن و مردمایش کسته که نام بوده وسیع سلطنت داشتن که تخت داشتنی در او چیزا کسته خاطره که مردماش افورد میتونن. تو زمان مردمایش مو کی کشتکار کی مکدن یا فرم سالم گوسپو مسپوی خور کی پشم مشم شه کلکتم کردن یا که لاندی میکردن اون نمونه هی کسته گزارش میکرد. سرپلس فود ایت بوده. بسیار لیمیتد لیولی تجارت بوده. آبادی کسته بسیار کم بوده. یعنی شما خودون شما دزی اندازه دین که وقتی آشوریا کسته که دبله بیت المقدس کی حمله مونه بعد از محاصره بیت المقدس آبادی بیت المقدس توتال 6000 نفر مونده. 6000 نفر. یعنی در دور حضرت سلیمان رم که اندازه میزنم که 40,000 نفر مکسیمم 4 لک نفر بوده. یعنی شما از اندازه دین که از رگو مگه آبادی مریاباد و بروری 5 لک آبادی. حالا ما خبر نیم دیگه. ما خبر نیم که 5 لک است 5 لک کم 5 لک زیاده چرکی یگو کنسنسس نشده یگو مردم شماری خو نشده که ما خبر باشم از اعداد شمار فیکس نه متم مردم اندازه تن میزنه. اگر ور امی اندازه صحیح باشه که آبادی مریاباد و بروری که است 5 لک آبادی باشه شما خود چه اندازه دین که آبادی مکسیمم شرما درو گپش میزنم مینیمم شخینا درو مگه 40,000 یعنی اما خزابادی نبوده قدر بروری دیگه. بروری 40,000 خو لازمی زیاد است.
دیگه شما خود اندازه دین که اگر تو یک سلطنت تو آبادی است تو قدر بروری باشه، نسبی بروری آبادی تو داشته باشی، یا بور تو آبادی تو قدر مریاباد بروری باشه مکسیمم، دیگه حال تو د بنیاد زو میتونی کلان سلطنت، عظیم سلطنت جور کنی. خب نمیتونی. حقیقت باید آدم که حقیقت پسند باشه. حال خب مریاباد بروریم خب مردماش مدرن لایف استایل داره دیگه. ایران خوشم سوچ کن. حال امیر آبادی شما پهلاو کن، شما فول د فلان کلان پیمانه پیلاو کن، خانه فول از یک دیگه دور باشه، تمام کست مردمایش کست خالی گوسپو داشته باشه، بوز داشته باشه، شطور داشته باشه، یا گوی دنیش کست کی مطلب کلو چیز داشته باشه که گو چا کنده باشه و کلو غیرت کده باشه که گو چا کنده باشه و یک چندن درختی زیتون کشت کده باشه، یک ریزه باغی زیتون داشته باشه، یا یک مطلب یک چندن باغی د پالویزو کست یک ریزه کست باغی انگور کست داشته باشه. خال تو د بنیادی یک چندن باغات و یک مردمایی که زیادتر زندگیشی د بلی بوز چرانی و گوسپ چرانی داشته باشه، د پالوش یک چندن شطورم کست داشته باشه، د بنیاد زخ تو سلطنت جور نمیدن. خب اینی یک گپ شد مثلا که او زمانی که دور که حضرت سلیمان که نادرو گپ شمیزنه که 1000 سال پیش از پیدایش حضرت عیسی علیه السلام بوده، او زمان که مردمایشی بسیار یلقا آبادی نداشته، آبادی بسیار کم بوده، تجارت نبوده، تجارت در وسعت از بعد تجارت کسته چیز داشته و مردمایش کسته همزو بخور و نمیر والا کسته زندگی میکرده، بسیار چیز آبادی کم بوده و وسایل بسیار کم بوده، آبادی بسیار کسته پهلاو بوده و مردمان صورت قبایل زندگی میکرده و بنی اسرائیل کسته مردمایش قبایل زندگی میکرده و حتی بعد دازی حد مردمان موره که مطلب چرکی دایرکت ایویدنس برای اگزیستنسی حضرت داوود و حضرت سلیمان وجود نداره، مگر یه آدم ها که وجود شاید نداشته باشه. درباره حضرت داوود که است نه طرفی نورت اسرائیل است، در نظر از ما شما میتونین سرچ کنین، اونا که است یک دن ریزه خانه را که است اینا مطلب چیزا که دن آلنا رو محفوظ کرده اسرائیلی کرده، شما تو کن پوره خانه است قد سنگ کی جوشته، قدم سنگای چیزا که است خانه سنگی که است که جور کرده، منی ازو بله سر دروازیش لکای کرده که هاوس آف دیوید، مطلب کسی خانه داوود است، یعنی هاوس آف دیوید. او هاوس کسی تو قصد کتایت نیکن شما خودون چم تو کنین بسیار یک ریزه خانه بوده، قد مطلب قد سنگی جور کردن، اون خودم زو خانه کسی تو نشون میده که خانه گودن سردار است، خانه گودن کینگ نیست. هاوس آف دیوید یه بوده که مطلب سردار بز بچش سردار بز بچش سردار بز بچش سردار وزونه خانه داشته که مردم دا اونجا مرافته مردمار فیصلای مردمار کستم کده. درباره حضرت سلیمانی است که مطلب حضرت سلیمان گفته شاید که مطلب مو چیزی که ماده ده باز دو کار که است. حضرت سلیمانی خود توجهش بوده طرف نیچر مثلا شوق داشته که خزنده و پرنده و برد و علفای نی چیزار که است دربارش خبر باشه. و دویم گپ که است که مطلب که است بسیار اهم است، حضرت سلیمان که است کوشش کرده که قبایل را که است زیر دست که است بیره، باز همزو خاطر نه صرف که است کلو خاتو یهودی کده بلکه از خاتو یهودی کده بیرو کسته از دیگه قبایلم کسته کلو خاتو گرفته، یعنی مطابق بایبل کسته حضرت سلیمان کسته شاید کسته 300 دنه خاتو داشته بوده و شاید گو 700 دنه کسته کانکوباین کسته داشته بوده، یعنی مثلا کسته یگو چند صد دنه خاتو داشته ده مطلب و باقیش کسته چند صد دنه دیگه کسته اونا کسته خاتونو بوده که اونا منی حرم شامل خوب بوده، خودنتا اونا منی سی نکایش کسته نبوده دیگه، اونا کسته کانکوباینش کسته بوده. بس امزو خاطر کسته مطابق بایبل کسته حضرت سلیمان چرکی خاتونو از مختلف قبایلی که یهودی نبوده قزنا کسته دخترو ازنا قزنا عرسی کده ده اونا رو ورده منی خانه اونا کسته بلی حضرت سلیمان کسته اثر انداز میشه دیگه. عقاید از نکسته بلی حضرت سلیمان زیاد میشه، بدمزو خاطر حضرت سلیمان کسته د آخرای عمر خو یعنی د پس پیریخ کسته د سری اثرات خاتوشی که اونا یهودی نبودن زیر اثرات از نکسته خدا پرستی ر علم نکسته به طرف بت پرستی مور، یعنی او خداها را کسته پرستش کدو شروع منه که خاتونوی زو کسته کانکوباینز کسته که اونای کسته غیر یهودی چیزا بوده. بزمزو خاطر مطابق بایبل کی استوریش میدم حضرت سلیمان کسته یکو بایولوژیست تایپ انسان کسته بوده، سمارت بوده، مردمش کسته پند نصیحت میکرده، خوب بوده در شروعات خو مطلب چیفتین بوده زیادتر کسته، بزازبات کسته یک سردار تایپ انسان بوده، مطلب کم هوشیار سمارتر کسته دیگه کده او شروعش طرف علم و چیزا بوده. باز مطلب
پالیتیکس هم که بیاد داشته بزن خاطرو چیزا مونه مطابق همزو قبیله که تاخت نه آرسیار که میره که مطلب دیگه قبایل قد از اون متحد شونه الاینسیس که است برای بنیاد جور کن لیکن در بنیاد از دزی پروسس که است و آخری تیم که است روخش که است طرفی دنیا پرستی زیاد مشه و طرفی بود پرستی که است رجحان چه مشه و که است خدا پرستی ریلن دیگه این مطلب نراتیوی بایبل است که مطلب وری مثل انسان وری خیال بس قرآن که است این نراتیو که است قبول نداره اون نه که است پیغمبر که است بالکل پاک بوده معصوم بوده پیغمبر که است گناه نمونه و چیزا مونه دیگه ما د غول جج نمونم چرکی عیسایت هم بسیار کلان مذهب است اسلام که است بسیار کلان مذهب مقصدی از ما از ذکری از استوری حضرت سلیمان از خاطر ازی است چرکی مردمای از مو که است صرف میشنوه نمیخوانن و اگر خواندنم که است غور نمونن فکر نمونن و قد منابع بزم خاطر ما یار کرتو گو عقیده داره گو چیزی که داره تو عقیده است که است د بنیاد علم باشه عقیده است که است د بنیاد تعقل باشه د بنیاد عقل باشه شما بسنیر فیت کنن تو کنه او زمان کدام حکومت آبادن او زمان مصر بودن مصر طاقت بودن مصری که است فرعون بودن طاقت داشتن او زمان که است اسیریانز بوده آشوریا بوده که مطلب آشورو که است من عراق بوده و قسکرت چیزا نداشتن و چیزا که است بودن د جنوب عراق که است بابلیا که است بودن که رو که است بیبلان که است مو گپش میزنی دیگه یه علاقه که است آبادیش که است بسیار تید و بسیار که است چیزا بوده و در زو دوران که است یهودیان که است در صورت قبایل بوده ای که مطمئن یار کلان کینگدم داشته بسیار کلان بادشاهت داشته ای که است فکر نمای این مطابق که است فکر نمای و دیگه ای که مطلب تو یارو که است لشکر جنات داشته و شر دیگه عقاید دیگه یرم شما خبر هستین که دمانی بایبل گب جن نیست گب جنات کست نیست چرکونا ای چیزا کست ای تصوراتی مردمای عرب است یعنی لفظ جن کست اینا مردمای عرب است که پیش از اسلام بوده مردمای پیش از اسلام مردمایی که بادیه نشین بوده یعنی مردمایی که کوچی بودن و منی صحراهای چیزا کست شتر موتور چران بودن عرب کی بودن که اونا کست زندگی میکردن اونا منی صحرا دیگه گو سایه مایه گو چیز کی وش میکردن اگو جانور ناشناخته که وش میکردن اونا رو گفت یا نکست جن است همونطور که دازرگی ما شروع گفتم که اگر تو یک خاتو که دوران پرگننسی یک چیزی که تو اکسپلین نمیتونی تو برای اکسپلینیشن چی برای ریشنالایزیشن شتم یک الخاتویه یک دنه کریچر است در الخاتویی که درمون دیگه او عربم دیگه او علم نبوده دیگه دو غول که گو شوق تاریکی مشته گو جانور آوازایش میمادن یا گو کار گو چیز که مشته برای ریشنالایزیشنش دیگه گو مخلوق و خلق کده که یارو د چیم کست معلوم نموشه و از آتش کست جوش دو نامزر کست جنات میله و از بعد که اسلام مای دیگه مون نراتیو رکست اونا اداپت کنن دیگه این نراتیو رکست موتون منیک کونه مذهب کی مطلب که است چرکی یهودیت کونه از دل یهودیت عیسایت ماده از دل یهودیت عیسایت که است اسلام ماده مطلب چرکونا بسیار کونه مذاهب دیگه بنیاد تمامیش یک است تمامیش ابراهیمیک ریلیجن است به هر حال دیگه ما مطلب خالی میخواستم شما را قصه شما بگم که مطلب بعض عقاید بعض چیزا که است که منی چیزی از ماده مطلب که است شما را بنیادی سورساش که است چیز است و د بنیادی اگو عقیده اگو چیزم که داشتین د بنیادی تعقل داشته باشه و یک نراتیوی که شما کسته گفته موشه ایتنش نه که هر چیز که هر من کتاب است بزو صحیح است امور یک دفعه بگیرین دمو پرسپکتیوی تاریخیش هم کسته بیلین د بنیادم زو بیلین که هر می کسته مطابق هم زی دور فیت مایه هم قضاوتی داشتن هم قضا اکانومی داشتن هم قضا چیزا داشتن بازم زو خاطر کسته اینی چیزا کسته بریز مو اهم است خو این چرا اهم است از خاطر از اهم است که شما خبر استن که یک بلوک حکومتا که ما که د بلی مردم شما کسته که حکومت نو د نامی مذهب ما دیگه اون یار ما کسته مر خدا چیزا ده یعنی اگر تو خلاف از ما استاده شدی مطلب گب از مر گوش کو چرکی گب از ما گبی خدا ما کسته گبر از قرآن گب میزنم ما فرض مثال ما گبر از کتاب کسته گبش میزنم از کتاب آسمانی کسته درو گبش میزنم باش شما بفهمن که منی دیگه می آدم که درو گبش میزنه از این پیشم کسته مردم چیزا من یارمو گبایی که دمنی کتاب آسمانی زده شده مطابق تعقل مطابق عقل مطابق چیزم کسته ما انا ما مطلب خالی منم گم مطلب شما عقیده درین عقیده داشته باشین ما خالی میگم شما را مردم ما و کتابای دینی نه و چیزای دینی کسته سورس جور کده خود اتارتیم نه اتارتیخ لجیتیمیسی میده که د بنیاد از او بلیشم حکومت کنه یا بلیشم کسته ظلم کنه و بوگه یاره یکی مطلب بلیشم ظلم مشه ما نمونم درو دیر کسته خدا درو مر حکم میده کی کنه خب دوستا لازمی است ای گواه کسته حساس است
و شما لازمی است که قدگاه از ما کسته گرینمونین، شاید بعضیشون کسته هرتم شنین. برحال ما کسته امو چیز کی فرض بسته ما مو فرض خور کسته داونم فرض از ما است که ما اگر توخ کنم که یاره کجای یک چیز مطابق عقل نیست، مطابق تعقل نیست یا مطابق تاریخی حقایق چیز فیت نیست، بس ما اگر خبر باشم اگر ما نگم در نظر از ما کسته ما اونجا گناهکار هستم. از خاطر از که ما یک چیز را بینگرم که می اینکانسیستنت است یا می صحیح نیست و اور ما شما ما پوت کنم، از خاطر از که میاری خلاف عقیده شما ریاضی دل مردم کسته بد میشه، مثلا نیست که ما درو دروغ میگم. یک تایم یک چیزی که تو پوت کنی حقیقتی که تو پوت کنی تو یک تایپ دروغ گفته است و این مطابق عقیده از ما هی کسته دروغ گفتو کسته حق پوت کدو کسته در نظر از ما کسته گناه است. برحال دوستا اگر شما سوال دارین، اعتراض دارین یا مطلب الٹرنیٹیو ایکسپلینیشن دارین یا بهتر تشریح دارین یا جواب دارین در نظر از ما که باید که مطابقی تاریخی حقایق است، مطابقی عقل کسته فکر ما کسته لازمی است اور کسته نه صرف خوش مشم که روز چونه بلکه در مردم کسته میرسنم. خیال خوب بلین، روز چم تون روز چم خوش، شاو چم تون شاو چم خوش. جان تشکر.